امروز به درخواست شما اومدیم با فکتای جذاب سریال 24. It's him. Jack Bauer. سلام، چطورین؟ من کیمیام، به منطقه من و کانال خودتون خیلی خیلی خوش اومدین. این قسمت از برنامه فکت پک رو قرار بود که حدود 3-4 هفته پیش رکورد و آپلود کنیم، اما متاسفانه مصادف شد با جنگ 12 روزه و خوشبختانه که همه چیز به خوبی فعلا گذشته. در سریع‌ترین زمان ممکن تصمیم گرفتم که خیلی زود این ویدیو رو بسازم. سریال 24 یا همون 24 که انگلیسیش میشه یک تریلر نفسگیر و خیلی خیلی هیجانیه که هر فصلش 24 ساعت از زندگی کاراکتر اصلی که جک باور هست رو نشون میده. داستان حول محور مأمور فدرال جک باور میچرخه که کسیه که باید در هر فصل یک بحران مرگبار مثل ترور، حمله بیولوژیکی یا بمب اتم رو در مدت یک شبانه روز خنثی کنه. زمان دشمن اصلی کاراکتر ما و در واقع آنتاگونیست این داستانه و هر لحظه میتونه سرنوشت میلیون ها آدم رو عوض کنه. سریال 24 یکی از تاثیرگذارترین و محبوبترین سریال های سیاسی دهه 2000 میلادیه، دهه اول در واقع 2000 میلادیه که تونسته امتیازهای خیلی خیلی خوبی هم از منتقدان و مخاطبان دریافت کنه. این سریال تا الانی که من دارم این ویدیو رو ضبط میکنم از IMDb امتیاز 8.4 رو گرفته و در راتن تومیتوز هم امتیاز 87% رو از منتقدان گرفته. همچنین این سریال در جشنواره‌های خیلی زیادی نامزدهای رشته‌های متعددی بوده و اینجوری که من در واقع تحقیق کردم در موردش 70 نامزدی در جشنواره‌های مختلف داشته، 2 جایزه گلدن گلوب و برنده 20 جایزه امی بوده. حالا میریم سراغ فکتای جذاب این سریال اکشن خیلی نفسگیر. فکت اول، زمان واقعی یعنی چی؟ همونطور که بهتون گفتم هر فصل سریال 24 دقیقاً 24 ساعت از زندگی جک باور رو نشون میده، یعنی هر قسمت 1 ساعت واقعیه. همین موضوع که بخوان هر فصل رو تقسیم بندی بکنن و هر داستان رو در واقع برای هر اپیزود توی 1 ساعت بگنجونن، خودش انقلاب عجیب و غریب و هیجان انگیزی توی سینما و صنعت سریال سازی بود. فکت دوم، کاراکتر جک انقدر خشن بود که بازیگر هم از این کاراکتر میترسید. آقای کیفر شاترلند که در واقع بازیگر نقش جک هستش انقدر توی نقشش غرق می‌شده که بعضی وقتها بعد از فیلمبرداری یه صحنه خیلی عصبی و پرتنش باید تنها می‌شده و به سکوت و آرامش احتیاج داشته تا بتونه آروم بشه و دوباره تمرکز کنه. حتی یه بار یکی از بازیگرا گفت که موقع فیلمبرداری صحنه بازجویی واقعاً ترسیده بوده که کیفر بیاد و بزنه و بکشتش. فکت سوم، این سریال قرار بوده که فقط یه فصل باشه و برای همیشه تموم بشه. خب اگه این سریال رو دیده باشین یا از طرفدارانش باشین میدونین که انقدر این سریال معروف شد که در 9 فصل ساخته شد و یه اسپیناف هم ازش ساخته شد، ولی خب در اصل در ابتدا قرار بود که سریال 24 فقط یه مینی سریال باشه، اما انقدر استقبال از این سریال زیاد شد و طرفدارای زیادی پیدا کرد که شبکه فاکس گفتش که نه، اینجا پایان ماجرا نیست. فکت چهارم، صدای تیک تاک نمادین از کجا اومده؟ اون صدای تیک تاک که معروفه و بین سکانس‌ها توی این سریال میاد ترکیبی از صدای یه ساعت قدیمی و یه بمب ساعتیه و در واقع آهنگساز سریال میگه که میخواستم حس اضطراب رو تو ذهن بیننده جا بندازم و با این ترکیب میتونستم که خیلی بهتر شاید این حس رو ایجاد کنم و واقعا به نظر منم موفق بودم. فکت پنجم، باورت میشه که جک باور هیچ وقت دستشویی نمیرفت؟ یکی از فکت‌های جالب و پرسرصدایی که در مورد این سریال وجود داشت اینه که چرا توی تمام فصل‌های این سریال یک بار هم دیده نشد که جک باور بره دستشویی و واقعا این موضوع رو مخاطبا عنوان کرده بودن و تنها اکتی که گفته بودن از یه زندگی عادی از یک آدم در حالت عادی و عادت‌های طبیعی داشته اینه که فقط توی یه سکانس و یه صحنه یه لیوان آب میگیره و میخوره و همین موضوع باعث شده بود که بین مخاطبا این صحبت وجود داشته باشه که جک باور شاید اصلا یه آدم معمولی نبوده. فکت ششم، سریال 24 پیشگویی واقعیت رو کرده. فصل دوم این سریال در رابطه با بمب اتم و ماجراهایی که در لس آنجلس داره و در واقع چند سال بعد FBI اعتراف کرد که یه طرح تروریستی واقعی دقیقاً مشابه همین سناریو کشف کرده. یعنی نویسنده ها یا نابغه بودن یا واقعا رابطه پشت پرده وجود داشته یا اینکه تروریستا از این سریال الهام گرفتن.
فکت هفتم، رکورددار مرگ و میر جک بایر 250 نفر رو در این سریال میکشه. تا پایان فصل 9 جک بایر بیش از 250 نفر رو به هلاکت میرسونه و این آمار رو حتی با جان ویک هم مقایسه کردن و دیدن که جک بایر یه آدمکش خیلی خیلی حرفه‌ای‌تره و به عنوان یک کاراکتر آدمکش رکورددار بوده. فکت هشتم، جک بایر فقط 3 بار در این سریال میخنده. مخاطبان نشستن شمردن که ببینن جک بایر چند بار توی سریال میخنده و در تمام این 9 فصل در واقع چند بار میخنده و در آورده بودن که فقط 3 بار لبخند میزنه، 2 بار توی فصل 1 موقع شوخیایی که با دخترش میکنه و 1 بارم توی فصل 5. بقیه زمان‌ها هم خب یا عصبی بوده یا تو فکر بوده یا مشغول تمرکز بر کشتن آدما بوده. فکت نهم، ارتش آمریکا از جک بایر یاد گرفت. بعضی سربازای آمریکایی اعتراف کردن که از تکنیک‌های بازجویی جک بایر استفاده کردن توی جنگ و حالا توی بازجوییاشون و حتی یه ژنرال گفتش که متاسفانه بعضی از روش‌هاش خیلی غیر قانونی بود ولی واقعا مؤثر بود و ما جواب گرفتیم. فکت دهم، پایان سریال جک بایر ناپدید شد و هیچکس نفهمید که چی شد. آخرین تصویری که از جک بایر در واقع این سریال می‌بینیم اینه که با چهره غمگین به دوربین نگاه میکنه و میره و همین موضوع باعث شده که طرفدارا همچنان منتظر یه فیلم یا فصل جدید از این سریال باشن و امیدوارن که جک بایر برگرده و زنده باشه. You understand what this means, Jack? I understand what's expected of me. مرسی که تا آخر این ویدیو هم با من بودین. شما برام بنویسین که دوست دارین فکت چه فیلم یا سریال هایی رو بدونید، حتما برام کامنت کنین. برای اینکه ویدیوهای بعدیمو از دست ندین یادتون نره که کانالمو سابسکرایب کنین. با لایک و کامنتاتون خیلی خیلی به من دلگرمی میدین. تا ویدیوی بعدی مواظب خودتون باشید. If you think for a second that I am scared to put a bullet in your brain, you don't know me. He's doing it. Go ahead, Jack. Shoot me. Do it! Ah, son of a... Where's the target? I'm Federal Agent Jack Bauer, and today